تصمیم بگیرید دنیا را، شمای خانم‌ها خصوصا جوان و نوجوان، چه فرهنگی چه دانشگاهی چه حوزوی، تصمیم بگیرید هم یاد بگیرید چیه اسلام صحیح، هم این را به هر وسیله‌ای که میتونید که وسایل امروز ماهواره و این موبایل‌ها و ایناست، به دنیا منتشر کنید، چه گروهی چه عمومی چه خصوصی چه هر جور.